نکته اساسی در مورد کمپرسورهای موازی سطح روغن هست. یکی از چالش برانگیزترین مطالب ممکنه. حتما همه چیلرکارا سر چیلرهای مختلفی رفتن که کمپرسورها موازی بودن. شامل 2 کمپرسور، 3 کمپرسور، شرکت های مختلفی هستن که چیلرهای تهویه خودشون رو به این صورت میسازن. اما هر کاری که کردن دیدن که ساید گلس روغن کمپرسورها خیلی نامتعادل هست، با اینکه لوله متعادل کننده روغن هم داره. این قضیه از کجا به وجود میاد؟ ببینید یه مثال بزنیم. فرض کنید که ما یه اختلاف فشار 1/1000 باری داریم توی ساکشنم. خب عدد خیلی کوچیک هست دیگه، 1/1000 15 PSI. از اون طرف سطح روغن میتونه 1.1 سانتی متر یعنی 11 میلیمتر تفاوت بکنه توی 2 تا کمپرسور. علت هم این هستش که فشار کارتر کمپرسورها متفاوت میشه. از کجا ناشی میشه؟ از همون فشار ساکشنی که در موردش صحبت کردیم. پس خیلی نکات هست. متقارن بودن ساکشن، اینکه مبرد به خیلی مساوی به هر دو یا 3 یا چند تا کمپرسور برسه. برای اینکه جلوگیری بکنیم از این قضیه ما میایم یه خط متعادل کننده روغن، خب اویل اکولایزر میذاریم. توی کمپرسورهایی که بیشتر از 3 تا هم هستن میایم یک گس اکولایزر یا متعادل کننده گاز هم میذاریم. بیتزر یه کاتالوگ مفصلی داره. البته برای شرکت‌های مختلف فرق داره بر اساس اینکه کمپرسورشون چه ساختاری دارن، چه ترتیبی میشه براشون، چه اتصالاتی دارن. بنابراین ما هم از یک متعادل کننده گاز و یک متعادل کننده روغن استفاده میکنیم که این قضیه رو کاهش بدیم و تعدیل بکنیم این نوسانات سطح روغن ها رو.